ای خواهر جان، تا به کی خوابی گران و چند خوری این دم فریب هر جوان؟ تو چی میکوبی در این محواره ها، اینترنت ها، در میان 100,000 بیچاره ها؟ واقعا ما و شما با این گناه هایمون نزد الله بیچاره ایم، لیکن آن که در عفت تو را بد میکند خود نمیداند، بس گناه و جرمی بی حد میکند. ای امانت از خداوند کریم، فن مخور اصلا تو از مرد حلیم. آخر تو متاع نیستی بر تن شوی، چون نمیخواهم که در گلخن شوی. مثل عایشه زکاوت پیشه کن، آبرویت را دم اندیشه کن. تو سری مادر پدر را خم مکن، دیدگان خاندان را نم مکن. شرم کن خواهر، شرم کن خواهر ز آن والا مقام، تا نسازی لحظه کار حق. إلهي رجعت بذل افتقاري